راجب شب یلدا قبلا مفصل توی کتابم صحبت کردم، اما الان چون مناسبت داره در قالب یک پست منتشر میکنم تا برای دوستانتون ارسال کنید. همونطور که قبلا گفتم، دین مسیحیت از یک باور ساده در دین میترایی به وجود اومده، اما اونقدر شاخ و برگ پیدا کرده به مرور زمان تغییر کرده تا خودش به یک دین جدید تبدیل شده. وگرنه مسیح و مریم مقدس اصلاً وجود خارجی نداشتن. در هیچ کجای تاریخ هیچ زنی بی خود و بی جهت حامله نشده تا پسر خدا رو به دنیا بیاره. در انجیل و باورهای مسیحیت اومده که مسیح از مریم مقدس در بیت لحم زاده شد. در شب زایش سه پادشاه به استقبال او رفتند و پرنورترین ستاره آسمان آمدن او را نوید داد. مسیح با 12 حواریونش سفر میکرد تا بالاخره بهش خیانت شد، دستگیر شد، به صلیب کشیده شد، 3 روز بر روی زمین مرد و روز 4 زنده شد و به آسمان بازگشت. حالا چه ربطی داره به شب یلدا؟ ستاره شناسان ایرانی هزاران سال پیش اولین قدم‌ها را برای ساخت دقیق‌ترین تقویم‌های خورشیدی برداشتند، بدون اینکه هیچ تکنولوژی داشته باشند، و این افتخار ملی را به صورت یک میراث در آیین شب یلدا برای جهانیان به یادگار گذاشتند. پس اگر کسی گفت سندتون چیه که اولین تقویم خورشیدی دنیا رو ایرانی‌ها اختراع کردند، این پست منو براش ارسال کنید. شما وقتی میتونید بدون تکنولوژی تقویم دقیق خورشیدی رو بسازید که فرارسیدن یک روز یا یک شب خاص رو بتونید با دقت بسیار زیاد محاسبه کنید تا اون رو مبدا تاریخ قرار بدید و تقویم خودتون رو بسازید و اون شب شبی نیست جز شب یلدا، شب زایش خورشید، درازترین شب سال. و جالبتر این که بدونید نیاکان ما ابتدای سال و تقویمشون رو فردای شب یلدا میدونستن. تقویم میلادی، میلاد مسیح و شب کریسمس یک کپی تغییر یافته از همون به حساب میاد. به مرور زمان به خاطر تغییرات باورهای مذهبی، جشن نوروز برای ایرانیان ارزش بیشتری نسبت به شب یلدا پیدا کرده. به خاطر همین شروع تقویم ما الان با شروع تقویم میلادی متفاوته، اما هر دوشون از باورهای ایرانیان نشأت گرفته. خب حالا من ادعای خودم رو چطور ثابت میکنم و یلدا چی هست؟ یال به معنای جدایی و خط جدا کننده است. یال اسب و یال کوه هم گواه همین معناست. دا مثل د انگلیسی حرف تعریفه که قبلا در زبان فارسی وجود داشته، الان هم در زبان کردی وجود داره و در زبان فارسی منسوخ شده. پس یالدا یعنی جدایی. خب جدایی چی؟ جدایی فرزند از مادر، یعنی همون زایش. برای همین امروزه هم شما از خیلی ها شنیدید که شب یلدا یعنی شب زایش خورشید. اما خورشید که زاییده نمیشه. قبلا براتون گفتم که باورمندان به آیین میترایی باور داشتن که میترا یا همون مادر آسمانی در درازترین شب سال آدم و حوا رو زاییده. پس براشون مهم بوده که شب یلدا رو دقیق محاسبه کنن و تولد بشریت رو جشن بگیرن. خب فرارسیدن این شب رو چطوری محاسبه کردن؟ همونطور که میدونید خورشید توی آسمان یک مسیر قوسی مانند رو طی میکنه. تقریبا از شرق طلوع میکنه و در غرب هم غروب میکنه، اما در وسط روز در بالاترین نقطه خودش قرار میگیره. در روزهای سرد سال به مرور این قوس کوتاه و کوتاه‌تر میشه و خورشید در وسط روز در مکان پایین‌تری در آسمان قرار میگیره، تا اینکه روزهای پایانی پاییز فرا میرسه و یواش یواش به شب یلدا نزدیک میشیم. جالبه بدونید که اسم فصل پاییز هم در واقع پابیزا یا پابزا بوده، یعنی مادر آسمانی پابزاست و همین روزاست که موقع زاییدنش فرا برسه. 3 روز آخر فصل پاییز خورشید در وسط روز به پایین ترین موقعیت خودش میرسه.
در این سه روز دیگه نه پایین تر میاد نه بالاتر میره، بلکه ثابت میمونه و در این بین شرایط خاصی هم توی ستاره های آسمان شکل میگیره که با چشم غیر مسلح قابل دیدنه. اولین واقعه اینه که صورت فلکی صلیب شمالی در شب دقیقاً در جایی قرار میگیره که فردای اون روز وسط ظهر خورشید دقیقاً در همونجا توی آسمان قرار داره. انگار که خورشید ثابت و بی حرکت به صلیب یا چارمیخ کشیده شده و توانایی حرکت کردن نداره. دوم این که در همین سه شب سه ستاره پادشاه یا همون کمربند شکارچی در یک راستا با ستاره سیروس یا همون کوروش یا پرنورترین ستاره آسمان قرار می گیرن. اگر با یک خط این چهار ستاره رو به هم وصل کنید و امتداد بدید تا روی زمین، به نقطه ای اشاره می کنه که دقیقاً فردای اون روز خورشید از همون نقطه طلوع می کنه. پس هر وقت همچین پدیده‌ای توی آسمان مشاهده شد، شب سوم شب یلداست و فردای اون روز خورشیدی که به صلیب کشیده شده بود و حرکتی نمی‌کرد، مجدداً زنده میشه و حرکت خودش رو رو به بالا آغاز می‌کنه. یعنی از فردای اون روز خورشید در وسط روز در مکان بالاتری قرار می‌گیره و بالا و بالاتر میره تا به روز اول تابستون برسیم، که به بالاترین مکان خودش میرسه و طولانی ترین روز سال رو شکل میده که به اون سایروس گفته میشده یا همون سیروس. ستاره شناسان ایران باستان راز محاسبه شب یلدا رو به صورت افسانه برای هم نقل میکردن تا فراموش نکنن. خورشید هستی بخش جهان، اهورامزدای بزرگ، آن که به روی آب راه میرود و میایستد، از آسمان به سوی زمین پایین می آید، پایین و پایین تر. او در بین 12 یار خود سفر می کند که اشاره به 12 ماه سال یا 12 صورت فلکی داره. سه پادشاه به استقبال او می روند و پرنورترین ستاره آسمان آمدن او را نوید می دهد. او به صلیب کشیده می شود، سه روز می میرد و دوباره زنده می شود و روز چهارم مجدداً به آسمان باز می گردد و حرکت خودش رو رو به بالا آغاز می کنه. امروزه هم مسیحیان تصور می کنند که حضرت مسیح از مریم باکره به دنیا اومده، در صورتی که مریم باکره کسی نیست جز صورت فلکی ویرگو یا ویرجین به معنای باکره، که چیزی نیست جز همون صورت فلکی میترا یا مادر آسمانی که باستانیان تصور می کردن بدون همخوابگی با هیچ مردی آدم و حوا رو زاییده، چون بالاخره با باور خودشون باید مشکل این که اول مرغ بود یا تخم مرغ رو حل می کردن. جالبه بدونید توی دست صورت فلکی ویرگو صورت فلکی خوشه پروین قرار داره. خوشه پروین شبیه خوشه گندمه که نمادی از نان هست. بیت لحم هم به معنای خانه نان هست. الان شاید دلیل مقدس بودن و متبرک بودن نون هم توی فرهنگ ایرانی ها رو متوجه شده باشید، نه؟ خلاصه این که کریسمس یک زمانی همون شب یلدا بوده. آیین ها و مراسم هایی هم که توی هر کدومشون انجام میشه گواه همین ادعاست. هندوانه با سه رنگ قرمز و سفید و سبز نماد شب یلداست که از تابیدن خورشید سرخ به برف سفید زمستان و آغاز فصل سرسبزی خبر میده. اگه خیلی کریسمس رو دوست دارید، بدونید که از آیین‌های شب یلدا درخت کریسمس هم بوده. اون رو میتونید توی نقش‌های تخت جمشید ببینید و قرار گرفتن ستاره پرنور یا همون پرنورترین ستاره آسمان در نوک درخت کریسمس اشاره به نوید دهنده شب یلدا داره. پیرمردی با لباس قرمز که برای مردم هدیه میاره نمادی از خورشیده که نوید روزهای گرم سال رو میده. اما به خاطر حمله اعراب، بابا نوئل یا بابای نوید دهنده به حاجی فیروز تبدیل شده. اما اگه دقت کنید لباس اون هم قرمزه که نمادی از خورشیده.
امروز هر کشوری که توی پرچمش رنگ سبز و سفید و قرمز رو داره یادگار همین باور باستانی رو با خودش حمل میکنه. میبینید که این آیین کهن‌ترین و گسترده‌ترین آیین جهان بوده. برای همین هم الان توی خیلی از کشورها و خیلی از دینهای امروزی باور به آدم و حوا وجود داره. نماد گل نیلوفر 12 پر باور به اهورامزدا و 12 ماه سال رو به ما نشون میده که رابطه تنگاتنگی با آیین میترایی داشته. نیاکان ما جز اولین تمدن‌های روی زمین بودن و ستاره شناسان متفکر و دانشمندی هم داشتن. نیاکان ما دانش خودشون رو در قالب افسانه‌هایی برای ما به یادگار گذاشتن. اما ما به جای اینکه دانش اونها رو به ارث ببریم، این افسانه ها رو با تخیل های خودمون قاطی کردیم و برای خودمون خرافات و دین ساختیم. افرادی که تا یه پدیده جدید علمی کشف میشه تلاش میکنن تا اون رو توی قرآن پیدا کنن، اگر همین تلاششون رو روی افسانه های ایران باستان خرج کنن به نتیجه های پیچیده‌ای میرسن. البته به خاطر دانش کم باستانیان آیین میترایی هم پر از غلط و اشتباه هست، اما لااقل پر از شادی و سرور بوده و به هر مناسبتی جشن میگرفتن. ما به جای اینکه دانش نیاکانمون رو به ارث ببریم و به اون اضافه کنیم و در دنیا خدایی کنیم، از اون یک خرافات ساختیم و مدام هم عزاداری میکنیم. پس بیاید سند تاریخی ساخت اولین و دقیق ترین تقویم خورشیدی جهان رو ثبت جهانی کنیم و اون رو با هم جشن بگیریم. شب یلدا خجسته باد. البته برای تنوع اضافه کنم که واژه خجسته در واقع خونجسته بوده. خون جهنده اشاره به سرزندگی داره. کسی که خونجسته باشه یعنی شاد و سرزنده باشه. شبیه واژه دمت گرم که الان استفاده میشه. من لامپ هستم، آقای لامپ. پیج روشنشو رو بشنوید.